گوشکی رو بگیر. هم ساندویچ من شرط چون ساخته روزا به گوشکی رو چیکار داشت تستشو داشت دور کباب تهران ولی تست بده خانمان تموم شد هم ساندویچ داریم هم فروش داشت تستشو تست کباب ساندویچه‌شون اون داخله پرسیه‌ش هم سینیه داشت تست کباب بزن تستشو لوک کباب دستم اکرام قشنگ مشتی تست کباب بزن داشت تشریف بدونه تست داداش تست کباب آقا تستشو بزن خانمای محترم تست کباب داداش بیا اینجا تستشو داشت دستم رو راست تست کباب بزن برس عجب کبابی جانم به این کبابی عجب کباب بزنه داداش بیا اینجا محترم داشت تشریف بدونه تستشو دستمو این منه بازار خانمای محترم تست کباب بزن فقط این منه بازار کباب تهران قالی دفوزت و تست ما بزن خانم آقای محترم تست کباب وابستگی باش تست کباب بزن کباب تستشو داشت تشریف بدونه تست کباب داشت دستمو تست خجالت دارو داشت تست کباب بزن تستم بدونم داشت هم ساندویچ بریم هم والا شب تست کباب خانمای محترم داشت بیا اینجا تست کباب دستمو وابستگی خوب به تست کباب تستشو دستم این مره بازن تست کباب خانه محترم تست خجالت داره کباب لقمه یه در استشو بزنم ساندویچی هریم هم پرسی کباب لقمه که نمی کنیم بچه ها هم ساندویچ داریم هم پرسی شرط
چاقو. 8 داره 140 10 داره 170 اسمشون بزنید داغ مرده باش در 15 تا اسمشون بزن با دو تا 210 8 گوشواره 140 10 گوشواره 170 هم بله ساندویچ ما تک نفره است 10 12 تک نفره است 10 تیکای 170 12 تیکای 200 خانمای محترم تست کباب. خانمای محترم تست کباب بزنید بیا اینجا. داشت تستشو بزن خانم آقای محترم تستش فقط تستش. در 15 تا بزن تستش جلو برو در 15 تا تست ببین. در 15 تا بزن طعمشو ببین هر ساندویچ داری من پرسید گوشت آهو. گوشت آهو به شرط چاقو تستشو بزن کجا میری؟ بیا. یا نه در 15 تا نان گذاشتم برو حالش رو میگه دست دادن لیوان داری؟ خانم آقای محترم این مالی بازار کباب مزدار تست کباب مزدار بفرمایید کباب کباب تهران قدیم این کباب ها هم ساندویچ من پرسید تست کباب بزن اما شما ممکن شد بیشتری من پرسید خانم آقای محترم تست کباب بزن ترشید بجوره تست مشکی باشه عجب کبابی مردی یه دونه فانتا بزن هر ساندویچ داری من پرسید کباب تهران قدیم داشت. مرسی از اس او باش آره او ای آره بی بیرون آره من حواسم پرت میشه بفرمایید کباب اوکی بود همون جوریه چیشو بزن هم ساندویچی میدیم هم پرسید ساندویچ بخوایم جوری کنیم تازه میبیچیم برز بخواید بازه نون کنارش خال لقمه میدیم 8 دیگه گوشاره 10 دیگه گوشاره 100 هم ساندویچی هم پرسید اسمشون بزنید اونجا تا تست بزن طعمشو ببین گوشت و هوز خراب نیست. نه بابا نزن دیگه خراب میشه کنگره تا بزن دیگه منو نگید رفتونزا تا بزن داشت بفرمایید کبابو فقط این چه کبابی خانم محترم تستشو کباب تهران قدیم بابا چی دارم من نمیرم من کار نمیرم بفرمایید کباب خانم محترم تست کباب بزن گوشت کباب تستشو بزن لازم داره کباب لازم تهران قدیم سه تاشو پیاز رای اونجا بچ بره بفرمایید کبابا تست کباب هم ساندویچی داریم هم پرسی 8 تیکه گوشواره 140 10 تیکه گوشواره 170 خانم محترم داشت الو بکشی کار رو خانم محترم تست کباب بزن داشت گوشت اون داشت بزن داشت خانمای محترم تست کباب بزن ببین کباب چه کبابی به شرط این کنارا ببین برس به داده کبابی که کباب شد نمیره بفرمایید خانم محترم دست کباب بزن هم ساندویچی داریم هم پرسید رضا داداش یا این درون برا و کشه سبت صحیح نمیره اینجا بفرمایید یه دونم میخوای باید تو سر باشه 8 تیکه کمتر نداری ساره بیا جلو الان کباب 8 تیکه کمتر نداری 8 تیکه گوشواره 140 10 تیکه گوشواره 100 یه رو به دیگه صاف برداشت دیگه یه رو دیگه صف این برای صف نگاه میباشه خانم محترم بره بردار تست گوشت آهو رو بزن خانم آقای محترم داداش الو افاق تو بگیره بفرمایید خانم محترم گوشت آهو رو تستشو بزن دود کباب تهران قدیم در 15 تا تست میدم دایی
جان دارم ارتست من کار ندارم بگم من تسلیم صفم خراب بفرمایید کباب تهران قدیم تا 15 تا تست دارم دیگه میدم دوی یا بچه الو بیاید مسکر جو باشه تو شما موتور رو بردار ببین کباب تهران قدیم داشت تستش رو بزن بعداً فیلم بگی داشت در 15 تا فیلم بگی داشت این در بازار کباب تهران قدیم خانم آقای محترم اینجا با تستش رو بزن خانم آقای محترم تست لول کباب تهران قدیم این کباب کره‌ای لول کباب تهران قدیم تستش رو بزن تستش رو برس بیا اینجا دستم سوپ الان خلوت اومده میشه میامدی اصلا باید یه ساعت باید تست کباب بزن خانم آقای محترم داداش تست کباب لول کباب تهران قدیم نوشیدنی چی بدم؟ نوشابه مشکی 2 تا نوشابه مشکی 210 قابل هم ندارم تست کباب این بره بازار این بره بازار لول کباب تهران قدیم این هم کبابای ساواز شمس خانم آقای محترم تست کباب تست تست چا بزن هم ساندویچ شیرین هم قدیم. پرسی برو حال شو برو داشت تست کباب تستشو بزن هم ساندویچ شیرین هم پرسی کبابه شرط چون